ببینید، من یه واژه‌ای دارم به اسم عباس آقا. عباس آقا البته ببخشید از کسایی که اسمشون عباس آقا جنسیت نداره. این عباس آقا و عباس نیست. عباس آقا به کسی گفته میشه که احمق، نفهم، زورگو، خودخواه، خنگ، مستبده و برای زمانایی به کار میره این واژه که توهین مناسب و توهین درخور نداری به طرف بکنی و شما با یه عباس آقا کار رو راه میندازی. مثلا دختره میاد میگه وای تو چقدر لاغر شدی، یکم غذا بخور چاق شو. خب اونجا باید بگی چی؟ بگی چشم عباس آقا، همین الان چاق میشم. عباس آقا یه استایل شخصیتیه، یه شیوه زندگیه. عباس آقا یه واژه بسیار بی‌نهایت گسترده‌ایه. شما چی صدا میکنید؟